سال 1872 بود. یک کشتی بدون سرنشین در میان اقیانوس اطلس سرگردان پیدا شد. بادبانهاش برافراشته شده بود و آب و غذای کافی در داخل کشتی وجود داشت، اما هیچ انسانی روی عرشه نبود. نه نشانی از مبارزه، نه ردی از خون و نه پیام کمک، و فقط سکوت سرد دریا و سوالهایی که ذهن همه رو به خودش درگیر کرده بود. خدمه این کشتی کجا رفته بودن؟ چه اتفاقی براشون افتاده بود؟ آیا مردن یا زندن؟ سلام دوستان، من شیوام و به چنل دارک استوری خوش اومدید. اگر شما هم مثل من به پرونده ها و داستان های معمایی و ماورایی علاقه‌مندین، بهتون پیشنهاد میکنم که حتما چنل منو سابسکرایب کنین و زنگوله کناری رو بزنین روی دکمه آل. و قبل از اینکه برم سراغ پرونده امروز، میخواستم بهتون بگم که من توی این چنل راجع به موضوعاتی صحبت میکنم که شاید کمتر اونها رو جایی شنیده باشین، یا اگر اونها رو شنیدین من میام اطلاعات جدید تا جایی که میشه تمام اطلاعاتی که راجبش وجود داره رو جمع‌آوری میکنم، براتون بیان میکنم. خیلی ممنون میشم که با من همراه باشین و از من حمایت کنین. خب بریم سراغ داستان عجیب و غریب امروزمون. توی سال 1861 توی بندر کوچیکی به نام نوا اسکوشیای کانادا یک کشتی ساخته میشه که اسمش رو میذارن آمازون. این کشتی اسکلتش چوبی بود و طول 31 متر بود، 2 تا عرشه داشت، 2 تا دکل داشت و عقب مربع شکل داشت. وزن خود کشتی 280 تن بود و باری که میتونست حمل کنه 198 تن بود. و این کشتی یکی از بزرگترین کشتی‌های اون دوره بود که به طوری ساخته شده بود که مسیرهای طولانی تجاری رو دوام بیاره. اما از همون ماهای اول اتفاقاتی برای کشتی آمازون میفته که این کشتی کم کم لقب کشتی بدیوم و بدقدم رو میگیره. مثلا اینکه کاپیتان اولی که براشون انتخاب کرده بودن، قبل از اینکه اولین سفر دریایی این کشتی شروع بشه به طور ناگهانی بیمار میشه و جون خودش رو از دست میده. یا اینکه این کشتی با یه سری از وسایل توی بندر برخورد کرده بود، آسیب دید، نقص فنی زیادی داشت، یا حتی اینکه با یک کشتی دیگه هم برخورد کرده بود و باعث شده بود که اون کشتی غرق بشه. بعد از چند سال ضرر و حادثه، صاحبان کانادایی این کشتی تصمیم گرفتن که اون رو به یک شرکت سرمایه‌گذاری آمریکایی بفروشن و اون شرکت اومد اسم آمازون رو تغییر داد و گذاشت مری سلست و از این به بعد کشتی آمازون به کشتی مری سلست معروف شد. اونها اومدن یه سری تعمیرات انجام دادن، دکل کشتی رو تقویت کردن، بدنه رو تعمیر کردن و حتی ظرفیت بار رو هم افزایش دادن تا اینکه بتونن کشتی رو برای یک شروع دوباره و برای سفرهای دریایی تازه آماده کنن. اینجا بود که صاحب جدید کشتی آقای جیمز هابرد تصمیم میگیره که یک کاپیتان جدیدی رو انتخاب کنه. اون میاد بنجامین بریکس رو به عنوان کاپیتان کشتی مری سلست انتخاب میکنه. بنجامین یه فرد بسیار محتاطی بود، خیلی با تجربه بود، کشتی‌های زیادی رو دریانوردی کرده بود، اصلا اهل یه خانواده دریانوردی آمریکایی بود و خیلی هم خانواده دوست بود. و به طور کلی میخوایم بگیم که بنجامین اصلا فرد بی تجربه‌ای نبود و اصلا کسی هم نبود که ریسک کنه، همیشه محتاط بود. توی سال 1872 قرار بر این میشه که کشتی مری سلست اولین سفر دریایی خودش رو به همراه کاپیتان بریکس آغاز کنه. اونها قرار بود که از نیویورک برن به جنوا. محموله‌ای هم که قرار بود حمل کنن حدود 1700 تا بشکه الکل صنعتی بود و اونها اومدن بشکه‌ها رو به پهلو خوابوندن، بینشون چوب قرار دادن تا از غلتیدن این بشکه‌ها جلوگیری کنن. ببینیم به طور کلی الکل صنعتی بسیار محموله خطرناکیه و اگر توی مسیر، توی سفر به خوبی تعفیه نشه باعث میشه که دود و گاز جمع بشه و باعث انفجار میشه. توی این سفر کاپیتان بریکس 7 تا از ملوان با تجربه رو انتخاب کرد که با خودش ببره و همچنین تصمیم گرفت که همسر و دخترش رو هم با خودش ببره. کاپیتان یه پسر هم داشت، اما به دلیل درس و مدرسه‌ای که داشت اون رو با خودشون نبردن. تو روزهای پیش از حرکت همه چیز طبق برنامه‌ریزی انجام شده بود. محموله به خوبی بارگیری شد، تجهیزات بررسی شدن، همه چیز سالم بود و همه چیز برای سفر دریایی آماده بود. تا اینکه در روز سه‌شنبه 5 نوامبر سال 1872 کشتی مری سلست با یدک‌کشی از ساحل جدا میشه و سفر خودش رو شروع میکنه.
اما به دلیل مه و بادی که وجود داشت، کاپیتان تصمیم میگیره که در جزیره استاتن لنگر بندازه تا اینکه هوا صاف بشه و حرکت کنه. 2 شبانه روز میگذره و تو این 2 شبانه روز سارا همسر کاپیتان آخرین نامه خودش رو به مادر شوهرش مینویسه و در روز 7 نوامبر کاپیتان وقتی میبینه که هوا صاف و مساعده، تصمیم میگیره که سفر دریایی خودش رو به سمت اقیانوس اطلس شروع کنه. اون حتی قبل از حرکت مسیر، محموله و حتی دکل‌ها رو هم دوباره بررسی میکنه و هیچ نقص فنی وجود نداشت و همه چیز نرمال بود. روزها میگذره و همه فکر میکنن که کشتی مری سلست داره سفر دریایی خودش رو به طور طبیعی انجام میده، تا اینکه توی روز 8 دسامبر یک کشتی بریتانیایی به نام دیک گراتیا که کاپیتانش مری هاوس بود، یک جسمی رو توی دوردست‌ها میبینه. اونها به این جسم نزدیک میشن و متوجه میشن که یک کشتیه. کاپیتان میگه که وقتی نزدیک شدم و نام کشتی رو دیدم خیلی تعجب کردم. اسم اون کشتی مری سلست بود. اون میگه که انگار کسی هدایت این کشتی رو بر عهده نداشت. حرکت‌های این کشتی نامنظم بود، بادبان‌هاش نیمه برافراشته بود و هیچ کسی روی عرشه نبود. خیلی تعجب کرد و از همون اول متوجه غیر طبیعی بودن شرایط شد. برای همین تصمیم گرفت که یک تیم 3 نفره رو بفرسته تا کشتی رو مورد بررسی قرار بدن. اون اومد ناخدا دوو به همراه 2 نفر دیگر رو فرستاد به این کشتی. این تیم جستجو وقتی وارد کشتی شدن میگفتن که ما هیچ صدایی رو جز صدای امواج نمیشنیدیم. نه صدای قدم زدنی، نه صدای حرف زدنی و انگار هیچ موجود زنده‌ای توی کشتی وجود نداشت. اونا میگفتن در نگاه اول کشتی سالم بود، بادبان‌ها نسبتاً سالم بودن، دکل برافراشته شده بود و محموله کاملا سالم و دست نخورده بود و هیچ نشونه این که کسی به این کشتی حمله کرده باشه، غارت کرده باشه و یا اینکه درگیری اونجا اتفاق افتاده باشه نبود. اما ناخدا دوم میگه که ما متوجه چند تا چیز عجیب شده بودیم. اول اینکه تناب اصلی کشتی کاملا باز شده بود و یه سرش در داخل دریا افتاده بود. قایق کوچیک نجات هم داخل کشتی نبود. قطب‌نما و چند تا وسیله ناوبری هم گم شده بود و دریچه‌های محفظه بار نیمه باز بودن. اونها میگن که انگار به نظر میومد که اونها کشتی رو با عجله ترک کردن. ناخدا دوو بعدها توی گزارشش نوشت که بادبان‌های کشتی پاره شده بودن و بخششون آویزون شده بود. یه سری از بادبان‌ها هم نیمه باز بودن. حتی اون میگه من همه جا رو گشتم چون میدونستم که اونها یک گربه هم با خودشون برده بودن و حتی اون گربه هم پیدا نکردم. و بعد گفت که بخشی از نرده کشتی که به سمت بندر بود انگار از جاش در اومده بود. اون میگه که من بعدش رفتم پمپ‌ها رو بررسی کردم و دیدم که پمپ‌های کشتی هم کاملا سالم هستن و وقتی که وارد انبار کشتی شدم دیدم که حدود 1 متر آب داخل اونجا هستش و اتاق‌ها کاملا خیسه، اما پنجره‌های اتاق‌های عرشه با چوب بسته شده بودن. این یعنی که اونها تو روزهای قبل درگیر طوفان بودن و در مقابل پنجره سقفی کابین کاملا باز بود. همین باعث شده بود که بارون به داخل بیاد و همه جا رو خیس کنه. ناخدا دوم میگه که رخت خواب کاپیتان و خانواده‌اش همچنان پهن بود اما نامرتب بود. نکته‌ای که اینجا به دست میاد اینه که همسر کاپیتان سارا خانم بسیار حساسی بود و اینطوری نبود که اون رخت خواب خودش رو توی روز رها کنه و جمع نکنه و این نشون میده که اونها مدت زمان کوتاهی بعد از بیدار شدن تصمیم گرفتن که کشتی رو ترک کنن. حتی ناخدا میگه که من رد پای دختر 2 ساله کاپیتان رو روی رخت خوابا میتونستم ببینم. اون همچنین میگه که تمام وسایل خدمه دست نخورده بود و داخل کشتی وجود داشت و اونها رو با خودشون نبرده بودن. اما بحثی که بعدها به وجود میاد اینه که وسایل 2 تا از خدمه داخل کشتی نبود. اول فکر کردن شاید اون 2 نفر بودن که بقیه خدمه رو کشتن و وسایل خودشون رو جمع کردن و کشتی رو ترک کردن. اما بعدها مشخص شد که اون 2 نفر قبل از اینکه سوار این کشتی بشن وسایلشون رو توی آتش‌سوزی از دست داده بودن، تمام وسایلشون سوخته بود و وسایل زیادی رو نداشتن که با خودشون بیارن داخل کشتی. شایعه دیگه‌ای که بین مردم پخش شده بود این بود که زمانی که کشتی پیدا شد غذاهایی روی میز غذاخوری وجود داشت که نیمه آماده و نیمه گرم بودن. این یعنی که مثلا حدود چند ساعت قبل کشتی ترک شده بود، اما این قضیه هم رد شد و هیچ وقت اثبات نشد. آخرین یادداشت‌های دفتر ناوبری برمیگرده به 24 نوامبر.
اما در روز 25 نوامبر گزارش‌هایی روی تخته کشتی نوشته شده بود و متاسفانه به انتهای روز نکشیده بود که اونها رو وارد دفتر کنند. پس این نشون میده که اونها حدود 9 روز قبل از پیدا شدن کشتی ناپدید شدند. کاپیتان مری هاوس به خوبی میدونست که نمیتونه کشتی مری سلست رو یدک بکشه. بنابراین اونها تصمیم گرفتن که این کشتی رو تعمیر کنن و راه بندازن. مسئولیت این کار رو هم ناخدا دپو بر عهده گرفت و طی چند ساعت کشتی رو تعمیر کردند و به بندر جبل الطارق رسوندن. به محض اینکه کشتی رسید، مقامات رو توقیف کردن و مشغول بررسی کشتی شدن و کاپیتان مری هاوس هم درخواست پول نجات کرد. اما بازرسان به خوبی میدونستن که یه جای کار میلنگه. چطور ممکنه یک کشتی کاملا سالم بدون درگیری وسط یک اقیانوس کاملا خدمش از بین برن و ناپدید بشن؟ ماشین نبود که اون رو وسط خیابون رها کنن و برن. این یک کشتی بزرگی بود وسط یک اقیانوس پهناور. در ابتدا بازرسان فکر میکردن که قطعا یک جنایتی رخ داده، برای همین کشتی رو زیر رو کردن تا یه نشونه پیدا کنن، اما هیچ نشونه خاصی پیدا نکردن. تنها چیزی که تونستن پیدا کنن شمشیر ناخدا زیر تخت خوابش بود. بعدها شایعه شد که این شمشیر آغشته به خون بود، اما بازرسان اومدن اعلام کردن که طی آزمایش‌هایی که روی این شمشیر انجام شد هیچ گونه رد خونی پیدا نشد و فقط آثار زنگ زدگی بود. و وقتی که علت اصلی این حادثه پیدا نشد، کم کم شایعه و تخیل و نظریه پردازی جای خودشون رو به واقعیت دادن و اینجا بود که این حادثه تبدیل شد به یک راز جهانی. خب بیایم بریم سراغ نظریه‌های مختلفی که برای این حادثه مطرح شد. اولین نظریه‌ای که مطرح شد نظریه قتله. قتل توسط صاحب کشتی یا قتل توسط کاپیتان. همونطور که قبلا هم گفتیم هیچ آثاری از خونریزی و درگیری داخل کشتی وجود نداشت. پس این نظریه هم به راحتی رد میشه. و دوم، اگر کاپیتان تصمیم گرفته باشه که خدمه رو از بین ببره و همراه با خانواده‌اش ناپدید بشه، جدا از اینکه بازم هیچ ردی از درگیری داخل کشتی وجود نداشت، پسرش چی؟ اون یه پسر داشت که همراه خودش نبرده بود و اگر همچین برنامه‌ای رو داشت قطعا پسرش رو هم با خودش میبرد. دومین نظریه‌ای که مطرح شد نظریه طوفانه. اگر بیایم فرض کنیم که طوفان اومده و تمام خدمه کشتی رو انداخته داخل آب و از بین برده، چرا هیچ گونه آسیبی کشتی ندیده؟ کشتی کاملا سالم بوده و این نظریه هم به راحتی رد میشه. نظریه بعدی نظریه بوده که خود خدمه کشتی دگراتیا اومدن و خدمه کشتی مری سلست رو کشتن و حالا یا میخواستن که پول نجات کشتی بگیرن یا از طرف صاحب کشتی در واقع اجیر شدن. اما اگر این نظریه هم درست باشه، همونطور که قبلا گفتیم، بازم فکر کنیم که آقا اومدن و تمام رد درگیری و مبارزه و خطر و اینا رو روی کشتی از بین بردن. یه علت خیلی اصلی برای رد این نظریه وجود داره. کشتی دیگراتیا کنتر از کشتی مری سلسته و دوم، این کشتی حدود 1 هفته دیرتر از این کشتی مری سلست حرکت کرد و هیچ راهی وجود نداشته که این کشتی خودش رو به مری سلست برسونه. این نظریه هم به راحتی رد میشه. و نظریه بعدی نظریه ماورایی و اختاپوس‌های غول‌پیکر و حیوانات ناشناخته داخل دریا بوده که باعث از بین رفتن خدمه شدن. ببینین اگر فرض کنیم که یک اختاپوس غول‌پیکر به این کشتی حمله کرده باشه، چطوری اون اختاپوس بدون اینکه به کشتی آسیب بزنه مثلا اومد دونه دونه اعضا رو از رو کشتی با انگشتش برداشت و اونا رو خورد و از بین برد؟ خب همین چیزی اصلا با عقل جور در نمیاد. اگر یه حیوان ناشناخته به این کشتی حمله کرده باشه، قطعا اون به این کشتی آسیب وارد میکنه، قطعا اون در بهترین حالت یک بخشی از کشتی رو از بین میبره. این نظریه هم به راحتی رد میشه. میریم سراغ نظریه آخر و محتمل ترین نظریه. نظریه آخر اینه که خود خدمه کشتی با اختیار خودشون تصمیم گرفتن که کشتی رو ترک کنن. خب علتی که وجود داره که این کشتی رو ترک کنن، خب یه علتی باید وجود داشته باشه که اونها کشتی رو ترک کنن. اومدن 2 تا علت براش بیان کردن. اولین علتی هم که براش بیان شده اینه که آب داخل کشتی جمع شد و اونا فکر کردن کشتی داره غرق میشه و تصمیم گرفتن کشتی رو ترک کنن. اما همونطور که گفتیم پمپ کشتی کاملا سالم بوده. آب زیادی هم داخل کشتی نبوده که باعث بشه اونها رو بترسونه. این علت رو هم نمیشه خیلی جدی گرفت. علت بعدی و اصلی ترین علت و محتمل ترین علتی که میشه برای ترک کشتی گفت،
گازها و دودهایی بود که در اثر محموله کشتی ایجاد شده. بیایم بریم سراغ بررسی محتمل‌ترین نظریه‌ای که دریانوردان و محققان و کارشناسان ایمنی دریایی اون نظریه رو درست‌ترین میدونن. ببینید کشتی مریسلس حدود 1700 تا بشکه الکل بارگیری میکنه و چند روز توی نیویورک میمونه. اونجا هوا خنک بود و بعدش میاد توی 7 نوامبر شروع میکنه به حرکت به سمت اقیانوس اطلس. توی مسیرش با طوفان‌های زیادی روبرو میشه. طوفان باعث میشه که این بشکه‌ها تکون بخوره و گاز تولید کنه. همچنین طوفان باعث اختلاف اتمسفر هم میشه. و وقتی که این کشتی به سمت قسمت‌های اروپایی اقیانوس اطلس میرسه، دمای هوا افزایش پیدا میکنه. این افزایش دما باعث میشه که گازهایی از داخل این بشکه‌ها تولید بشه و بعدش خارج بشه. این گازها از طریق ترک و خود چوب‌ها خارج میشن و زمانی که محموله الکل دارن تهویه باید به خوبی انجام بشه وگرنه قضیه خیلی خطرناک میشه. و این اتفاق واسه مریسلس هم افتاد. به نظر میاد چون با طوفان روبرو بودن نمیتونستن به خوبی کار تهویه رو انجام بدن و دریچه‌ها رو باز کنن. بنابراین گازها داخل این کشتی جمع شد و باعث شد به طور نامحسوس کشتی باد کنه. و وقتی یک کشتی باد میکنه از بدنه صدای جیرجیر و ناله و شیون میاد. خب ببینید همونطور که قبلا هم گفتم توی ویدیوهای قبلی مثل ویدیویی که برای حادثه گذرگاه دیاتلوف ساختم و لینکش رو بالا براتون میذارم و 3 تا پارت و بسیار هم جالبه بهتون پیشنهاد میکنم حتما ببینید. ما هیچ وقت نمیتونیم بیایم بگیم که دقیقاً چه اتفاقی برای این افراد افتاد، اما میتونیم بیایم بفهمیم که چی باعث شد که اونها جونشون رو از دست بدن. و میرسیم به روز 25 نوامبر، روزی که دیگه توی دفاتر ناوبری چیزی ثبت نشد و به نظر میاد که همه اون اتفاقات همین روز افتاد. ببینید به نظر میاد وقتی کاپیتان از خواب بیدار شد و یکم که میگذره متوجه صداهای ناله و جیرجیر بدنه کشتی میشه. میبینه که یه سری دودها توی محفظه بار تولید میشه و وقتی هم میبینه که هوای این مقدار بهتر شده دستور میده که دریچه‌های تهویه هوا رو باز کنن و این گازها زودتر از کشتی خارج بشن. خب وقتی این دریچه‌ها باز میشن و سرعت خروجی گازها بیشتر میشه باعث میشه این صداها بیشتر بشه. اینجا بود که کاپیتان رو ترس برمیداره. از اونجا هم که خانواده‌اش هم همراهش بودن و نمیتونه ریسک کنه و نگران حال خانواده‌اش بود و نگران بود که نکنه هر لحظه ممکنه کشتی منفجر بشه. یه تصمیم میگیره که برای مدت کوتاهی همه خدمه کشتی رو سوار قایق نجات کنه و از کشتی دور بشن تا این خطر رفع بشه. برای همین اونها با عجله قبل از اینکه تمام بادبان‌ها رو ببندن، بادبان‌ها همه نیمه باز بود، دریچه‌ها نیمه باز بود، بدو سوار قایق نجات میشن از سمتی که بادپناه بود، همون سمتی که قسمتی از نرده کشتی کنده شده بود. از اون سمت سوار قایق نجات میشن، مقداری آذوقه با خودشون برمی‌دارن، نه خیلی زیاد، و همچنین میان قایق نجات رو به طناب بلند کشتی که حدود 90 متر بود میبندن و تا جایی که میتونن از کشتی دور میشن و برنامه‌شون این بود که مقداری داخل قایق نجات بمونن و زمانی که خطر رفع شد دوباره برگردن. اما متاسفانه بخت با اونها یار نبود. طبق گزارش‌های هواشناسی و اسنادی که توی اون دوره تونستن پیدا کنن متوجه میشن که توی 25 نوامبر هوا به طور ناگهانی توی حوالی ظهر طوفانی میشه و باد و بارون شدیدی اون لحظه اتفاق میفته و باعث میشه چون بادبان‌های کشتی کاملا بسته نشده بودن کشتی به سرعت به حرکت در بیاد و خدمه‌ای که توی قایق نجات بودن متوجه شدن که نمیتونن هیچ جور خودشون رو به کشتی برسونن. حالا یا خودشون تصمیم گرفتن اون طناب رو قطع کنن یا در سر طوفان اون طناب قطع شد و به نظر میاد که باعث شد که قایق نجات توی دریا غرق بشه و تمام خدمه به همراه کاپیتان و خانواده‌اش جون خودشون رو از دست بدن. و نتیجه نهایی اینه که خدمه کشتی رو به صورت زنده و با انتخاب خودشون ترک میکنن، نه با زور و جنگ و اتفاقات عجیب و غریب دیگه‌ای. و این نظریه‌ای که بهتون گفتم امروزه بیشترین اعتبار علمی و تاریخی رو داره. و بعد از این حادثه دوباره کشتی تعمیر میشه و به چرخه دریانوردی برمیگرده. اما متاسفانه همیشه این کشتی نحس بود و دچار اتفاقات عجیب و غریبی میشده. و توی این بین هم چندین بار خرید و فروش میشه تا اینکه در سال 1885 مالک آخر این کشتی به همراه کاپیتان آخر این کشتی به نام کاپیتان پارکر تصمیم میگیرن که از سابقه نحس این کشتی استفاده کنن و اون رو از بین ببرن و پول بیمه رو بگیرن.
اونا نقشه میکشن که کشتی رو به یک صخره مرجانی بزنن و غرقش کنن و محموله بی‌ارزشی رو سوار این کشتی کنن و بعدش خب از بیمه درخواست پول کنن. همین کار رو انجام میدن، اما بیمه متوجه عمدی بودن این داستان میشه و مالک اصلی و کاپتان رو جریمه میکنه. و اینجا بود که چند ماه بعد مالک و کاپتان و یک نفر دیگه از اعضای کشتی به طرز عجیبی جون خودشون رو از دست میدن و به این ترتیب کشتی که با یکی از مرموزترین ناپدید شدنهای تاریخ گره خورده بود، خودش هم با یه سرنوشت عجیب و غم‌انگیزی به پایان میرسه. ترک شده، غرق شده و برای همیشه توی اعماق آبهای اقیانوس اطلس دفن شده بود. و اینجا بود که کشتی مری سلست نه به عنوان یک حادثه، بلکه به عنوان یکی از ماندگارترین اسرار در تاریخ دریانوردی زنده موند. معمایی که در نهایت پس از تمام بررسی‌ها و حدس و گمان‌ها و جستجوهای بی‌نتیجه، تنها چیزی که از مری سلست باقی موند یک کشتی رها شده بود. خب دوستان، خیلی ممنونم که با من همراه بودین. امیدوارم که از این ویدیو هم لذت ببرین. لایک و کامنت یادتون نره. خیلی دوست دارم نظر شما رو هم راجع به این ویدیو بدونم. مراقب خوبیاتون باشین. خدا نگهدار.